بسم الله الرحمن الرحیم. صلوات میفرستیم بر حضرت ختمی مرتبت محمد مصطفی، خاندان مطهر ایشان و امام رضا علیه السلام، امام مهربانی ها. حضور شما بینندگان عزیز و ارجمند سلام عرض می‌کنم. علامه عارف حسین راسدی، دبیرکل مجمع علمای شیعه پاکستان، با اشاره به اینکه امروز در کل جهان مشکلاتی برای مسلمانان وجود دارد و سرمنشأ همه این مشکلات خودخواهی کشورهای سلطه‌گر از جمله آمریکا و اسرائیل است. گفت خوشبختانه با رهبری حکیمانه رهبر معظم انقلاب اسلامی شاهد این هستیم که وحدت مسلمانان جهان روز به روز در حال افزایش است.